مقامات یونان به طور فزاینده‌ای افراد غیرقانونی یا پناهجویان را بازرسی و بازداشت می‌کنند. این ویدیو توضیح می‌دهد که شما به چه دلایلی و چه مدتی می‌توانید بازداشت شوید و اینکه چگونه می‌توانید اعتراض کنید. اگر بازداشت شدم چه کار می‌توانم بکنم؟ در بازداشت باید با شما محترمانه رفتار شود و حق دارید شرایط بازداشت خود را گزارش دهید. همچنین حق دریافت خدمات درمانی لازم را دارید. اگر مشکل سلامتی دارید، لطفاً به پلیس اطلاع دهید و درمان یا داروی مخصوص طلب کنید. متاسفانه حمایت پزشکی و روانی در بازداشتگاه‌ها محدود است و تضمینی برای دریافت درمان مورد نیاز شما وجود ندارد. اگر حقوق شما در بازداشت نقض شود، مثلا با شما محترمانه رفتار نشود یا از خدمات درمانی محروم شوید، می توانید با یکی از سازمان‌هایی که در توضیحات این ویدیو نشان داده شده تماس بگیرید. حتما به خانواده و دوستانتان محل بازداشت خود را اطلاع دهید تا آنها بتوانند حمایتتان کنند. با سازمان‌های حقوقی یا وکیل تماس بگیرید تا در اعتراض به حکم بازداشت حمایتتان کنند. مدارکی را که در بازداشت دریافت کرده‌اید گم نکنید. از آنها عکس‌های واضح بگیرید تا در صورت گم شدن یک نسخه کپی داشته باشید. شما حق درخواست پناهندگی در بازداشت را دارید و اگر می‌خواهید درخواست خود را ثبت کنید باید به پلیس اطلاع دهید. برای درخواست پناهندگی نیازی به وکیل ندارید. با این حال کمک‌های حقوقی می‌تواند شانس شما را برای قبولی افزایش دهد. چرا ممکن است بازداشت شوم؟ اگر بازداشت هستید، پلیس باید حکمی را به شما ارائه دهد که دلایل بازداشتتان را توضیح دهد. توجه داشته باشید که این حکم در حال حاضر فقط به زبان یونانی ارائه می‌شود. دو گروه از افراد قابل بازداشت هستند: افراد بدون مدرک و پناهجویان. افراد بدون مدرک: اگر هیچ مدرکی برای اقامت در یونان ندارید، مثلا کارت پناهجویی یا اجازه اقامت، پلیس می‌تواند حکم ترک خاک یونان را برای شما صادر کند. طبق قانون، پلیس می‌تواند افرادی را که باید یونان را ترک کنند بازداشت کند تا آنها را اخراج کند. این تنها دلیلی است که طبق قانون می‌توان یک فرد بدون مدرک را بازداشت کرد. اگر برای اخراج بازداشت شده باشید، این بازداشت به مدت 6 ماه تعیین می‌شود، اما حداکثر تا 18 ماه قابل تمدید است. پس از آن فرد باید آزاد شود. پناهجویان را فقط به دلایل بسیار خاص میتوان بازداشت کرد، مثلا اینکه اگر مقامات یونان فکر کنند شخصی تهدیدی برای امنیت ملی یا نظم عمومی کشور است. همچنین میتوانید بازداشت شوید اگر مقامات یونان فکر کنند شخصی فقط برای اجتناب از اخراج به کشور مبدأ در حین بازداشت درخواست پناهندگی داده است. اگر پناهجویی بازداشت شده باشد، این بازداشت حداکثر 50 روز قابل صدور است. هر 50 روز مسئول بازداشت باید ارزیابی کند که آیا بازداشت هنوز قابل توجیه است یا خیر و این بازداشت حداکثر تا 18 ماه قابل تمدید است. چگونه میتوانم به بازداشت خود اعتراض کنم؟ اگر میخواهید به بازداشت خود اعتراض کنید، میتوان به دادگاه اداری اعتراض کرد. شما به یک وکیل یونانی نیاز خواهید داشت. تعداد محدودی سازمان وجود دارد که خدمات حقوقی رایگان برای افراد در بازداشت ارائه می‌کند. از آنجایی که منابع این سازمان‌ها محدود است، ممکن است فقط برای افراد کمی امکان دریافت کمک وجود داشته باشد. اگر یک وکیل خصوصی استخدام کنید، باید به علاوه دستمزد وکیل 85 یورو به دادگاه بپردازید. اگر با یک سازمان حقوقی یا وکیل تماس می‌گیرید، حتما آنها را در مورد مشکلات سلامتی که ممکن است داشته باشید مطلع کنید. علاوه بر این، باید تصاویری از حکم بازداشت خود به آنها بدهید و اگر کشور خود را به دلیل آزار و اذیت یا آسیب جدی ترک کرده اید، به آنها اطلاع دهید.